سلام دوستان عزیز، وقت بخیر. خدا کنه همتون جور و صحتمند باشید. در این ویدیو میخوایم آموزش برایتان بدم که چگونه میتوانیم اکانت یوتیوب، تیک تاک، اینستاگرام، واتساپ و اکانت های دیگه سوشال میدیا را چگونه در فیسبوک وصل بسازیم. یعنی با فیسبوک قسم وصل میسازیم که وقت دوستتان و یا هم کسی دیگه بخواید دیتیلز یا جزئیات از فیسبوک شما را مشاهده بکنه، برای همه از اونا نمایش، یعنی پابلک هست، پابلک نشر میشه. همه از اونا میتونه که فعالیت های شما را ببینه که در کدام سوشال میدیا شما فعالیت میکنه، لنگ از او را وصل میکنه. امرای فیسبوکتان چه یوتیوب باشه، اینستاگرام، تیک تاک و یا هم دیگه سوشال میدیا باشه، لنگ وصل میسازیم در فیسبوک. با آسانی میتونه که صفحات اجتماعی شما را پیدا بکنه. که ما میخوایم دوستان ویدیوهای بسیار کوتاه مفصل، به خاطر که برای شما آسان باشه. پس به خاطر از این کار که لینک یا یوزرهای سوشال میدیای خود را وصل بسازیم، میریم پروفایل فیسبوک را باز میکنیم. یعنی دوستا وقتی که ما فیسبوک باز کردیم، در این قسمت ما فیسبوک خودم باز کردم، بالای در این قسمت اباوت وقتی که شما میبینید تمام دیتیلز یا مشخصات خودم هست که در فیسبوک هستم، که در این قسمت بر ما و شما اضافه شوه. یعنی فعلا اکاونت اینستاگرام وصل است و واتساپ. به خاطر از اینکه ما اکاونت های دیگر را وصل بسازیم، در این قسمت 3 نقطه فشار داده و ادیت میریم. در بخش ادیت انفو میتونیم از پروفایل پیکچر تصویر تبدیل بکنیم. خب از این قسمت ها ما شما کار نداریم. میریم در قسمت لینک. این قسمت لینک که است تا فعلا لینک اینستاگرام و واتساپ در اینجا وجود داره. بالای ادیت ما شما فشار میتیم. یعنی وقتی که ادیت ما شما فشار دادیم، در این قسمت اد سوشال لینک است. تمام یوزرهای سوشال میدیا را ما میتونیم از این قسمت اضافه بکنیم، چه تیک تاک باشه، اینستاگرام باشه، یوتیوب باشه، ما وصل کرده میتونیم. خب ما با قسم نمونه یک یوزر در اینجا وصل میسازم، یک لینک یوتیوب در اینجا وصل میسازم. وقتی که بالای از این فشار دادیم نیو لینک، در قسمت نیو لینک پلتفرم را انتخاب میکنیم که چی را ما میخوایم که وصل بسازیم. اینستاگرام است، تیک تاک است، یوتیوب است، اسنپ چت است، واتساپ است و یا هم لینک سوشال میدیای دیگه. خب ما در اینجا یک نمونه را انتخاب میکنم دوستان. مثلا یوتیوب ما انتخاب میکنم، پلتفرم یوتیوب، و در قسمت یوزر نیم میریم یوزر نیم یا هم لنگ یوتیوب ما شما انتخاب میکنیم. یوتیوب باز میکنیم. در این قسمت ما یوتیوب باز میکنم. بالای پروفایل یوتیوب فشار داده در این قسمت. خب ما به طور نمونه ما یک URL چینل ما انتخاب میکنم. در اینجا کاپی را میگیرم، میریم در قسمت یوزر نیم. در اینجا ما ایرا چی میسازم؟ پیست میسازم. پیست ساخته بشه، دکمه سیو ما شما فشار میتیم. یعنی دوستا دکمه سیو ما شما فشار دادیم، میبینیم که در این قسمت بر ما شما لنگ یوتیوب بر ما شما آمد. یعنی هر دوست یا فرند های فیسبوک ما که هست، وقتی که دیتیلز پروفایل ما را میبینه و میخواد که در یوتیوب اشتراک بکنه، بالای لینک یوتیوب وقتی که فشار دادم مستقیم میره یوتیوب را باز میکنه. و یا هم به این ترتیب اینستاگرام باشه و یا هم تیک تاک، واتساپ، بالای از وقتی که فشار دادم مستقیم میتونن که اشتراک در اینستاگرام و یوتیوب و تیک تاک یا واتساپ داشته باشن. دوباره پروفایل فیسبوک خودم ما شما باز میکنیم. about، در قسمت about اینا میبینیم دوستا که اکاونت اینستاگرام ما شما هم در اینجا وصل است و لینک یوتیوب هم در اینجا وصل است.
واتساپ هم وصل است. وقتی که هر دوست یا کس دیگه که پروفایل فیسبوک مرا میخواه بررسی بکنه، چک بکنه و میخواه که در یوتیوب هم اشتراک داشته باشه، بالای از این وقتی که فشار داده مستقیم وصل میشه امرای یوتیوب. خب دوستای عزیز، این بود موضوع امروز ما. خدا کنه ویدیو مورد پسندتان قرار گرفته باشد. تا ویدیوهای بعدی همتان را به الله پاک و بی‌نیاز میسپارم. اوقات خوب و خوش داشته باشید.